گرچه شاهین خیرد بر سری پروازی هست، گرچه شاهین خیرد بر سری پروازی هست، اندر این بادیه پنهان قدر اندازی هست، اندر این بادیه پنهان قدر اندازی هست. آنچه از کاری فرو بسته گیره بگشاید، آنچه از کاری فرو بسته گیره بگشاید، هست و در حوصله زمزم پردازی هست، هست و در حوصله زمزم پردازی هست. بی گفتار اگر هست شناسای نیست، تا بی گفتار اگر هست شناسای نیست، وای آن بنده که در سینه او رازی هست، وای آن بنده که در سینه او رازی هست. گرچه صد گونه به صد سوز مرا سوخته اند، گرچه صد گونه به صد سوز مرا سوخته اند، ای خوشا لذت آن سوز که همسازی هست، ای خوشا لذت آن سوز که همسازی هست. مرد خاکم و سزاواری دلی زنده شده، مرد خاکم و سزاواری دلی زنده شده،
این دلی زنده و ما کاری خدا سازه هست. این دلی زنده و ما کاری خدا سازه هست. شعله سینه من خانه فروز است، ولی شعله هست که هم خانه برانداز هست. تکیه بر عقل جهان بینی فلاتون نکنم. تکیه بر عقل جهان بینی فلاتون نکنم. در کنارم دلک شوخ و نظر بازی هست. در کنارم دلک شوخ و نظر بازی هست. گرچه شاهین خرد بر سری پروازی هست. اندر این بادیه پینهان قدر اندازی هست. اندر این بادیه پینهان قدر اندازی هست.